وعده اول الهی برای شماها تحقق پیدا کرده، یعنی یک گروه کم منفعتون قلیله غلبت فعتون کثرتون پیدا. شما یه فئه قلیله‌ای هستید، توانستید غلبه پیدا کنید بر فئه کثیره. فئه کثیره آمریکاست، ناتو و انگلیس و بعضی دیگه است. اون وعده دیگر هم که مهم اسرائیل، او هم قابل تشکیل فلسطین من البحر الى النهر. انشاءالله وجود رو هم کنیم وان شاء الله استقرارهم بذلك ان شاء الله. معا ان شاء الله. بإذن الله.